پر انرژی باشن. به هر حال ایده خیلی خوبی بوده، خیلی هم مردم استقبال کردن ازش. بله خب دوستان از این نوبت برنامه بعدیمون هست که درباره سلول‌های سرطانی و بیماری سرطان هست. بریم ببینیم و برمیگردیم. زندگی رو از یک سلول آغاز می‌کنیم. بعد اون سلول تقسیم میشه و تعدادش بیشتر و بیشتر. سلول‌ها میتونن بافت‌ها رو تشکیل بدن و بافت‌ها اندام‌ها رو و این اندام بدنمون رو. این تقسیم سلولی که یک سلول رو تبدیل به صدها میلیارد سلول میکنه رشد سلولی نام داره. رشد سلولی رو میشه به یک رقص پیچیده شیمیایی تشبیه کرد. این رشد در اکثر اوقات با خواست سلول انجام میگیره و بعضی اوقات در اثر تحریک محیط. گاه تو این جمعیت میلیاردی یه اتفاق بد هم میفته. خیلی وقتها یکی از سلول‌های این جمعیت دچار جهش ژنتیکی میشه و ژن‌ها فرمان اشتباه برای تقسیمش میدن. ما به این عارضه جهش ژنتیکی یا میوتیشن میگیم. در اکثر اوقات سلول‌ها متوجه این اختلال میشن و فعالیتشون رو متوقف میکنن یا بدن عامل این اختلال رو برطرف میکنه. ادامه این اختلال باعث میشه که سلول‌ها به طور بی‌رویه تقسیم بشن برای ماه‌ها و حتی سال‌ها. بعد شما متوجه برآمدن یک غده در بدنتون میشید یا برای مثال مشکلاتتون در انجام عادات دفعیتون. این مشکلات شما رو متوجه ناراحتی در روده بزرگتون میکنه و یا حتی مثانه. اگر به صورت مداوم آزمایش خون بدید، متوجه تعداد بالای سلول‌های سفید بدنتون میشید یا فعالیت زیاد آنزیم‌های کبدتون و اینجاست که ممکنه دکترتون تشخیص بده که شما به سرطان مبتلا شدید. از این مرحله به بعد همه چیز بستگی به نقطه آغازین سرطان در بدنتون داره و پیشرویش. اگر غده سرطان رشدش کنده و پخش نشده باشه، شاید یک جراحی کوچک قضیه رو حل کنه. اما اگر غده با سرعت زیاد در حال پیشروی به بافت‌های اطرافش باشه، پزشکتون ممکنه از اشعه درمانی یا جراحی به همراه اشعه درمانی استفاده کنه. اگر علت سرطان ارثیه و همه جا پخش شده، دکترتون ممکنه شیمی درمانی رو هم پیشنهاد کنه. در روش شیمی درمانی، دی ان ای سلول‌های سرطانی، قسمتی که به سلول‌ها دستور میده تا تقسیم بشن، مورد حمله قرار میگیره تا تقسیم اشتباه سلول‌ها متوقف بشه. اما شیمی درمانی فقط سلول‌های سرطانی رو مورد حمله قرار نمیده. اون هر جا رو که هدف قرار بدین بهش حمله میکنه. چه اتفاق میفته وقتی سلول‌های سرطانی و سالم با هم شیمی درمانی میشن؟ بهتره یه نگاه به سلول‌های سالم کبد و همچنین مو و یک سلول سرطانی بندازیم. سلول سالم وقتی تقسیم میشه که تحت فشار قرار میگیره. سلول مو دائما در حال تقسیم شدنه و سلول سرطانی بیشتر از همه این دو سلول دائما تقسیم میشه. وقتی شما داروهای شیمی درمانی مصرف میکنید، تمام این سلول‌ها تحت تاثیر قرار میگیرن. این داروها تمرکزشون رو روی متوقف کردن تقسیم سلول‌ها میذارن. هر سلولی که تصمیم بگیره تقسیم بشه، باید منتظر حمله این داروها باشه. حالا سلول مو رو به خاطر بیارید که دائما در حال تقسیم شدنه. البته سلول‌های پوست، روده و خون هم دائما در حال تقسیمن. پس میشه عوارض داروی شیمی درمانی رو بیشتر در این ناحیه‌ها احساس کرد. ریزش مو، ناراحتی پوستی، حالت تهوع و خستگی و کم شدن وزن و درد. در واقع میشه گفت سرطان سکان هدایت تقسیم سلولی سلول‌ها رو به دست میگیره و ما هم با استفاده از شیمی درمانی این ویژگی سرطان رو به نقطه ضعفش تبدیل میکنیم. خب دوستان عزیز، وقتش استراحت کوتاهی داشته باشیم. جایی نرین چون برمیگردیم در قسمت بعدی با آقای دکتر شهرام کردسی، متخصص هماتولوژی که درباره بیماری سرطان قرار با ما صحبت بکنن.
خوش اومدین به بخش آخر برنامه امروز. آقای کردستی با ما توی استودیو هستن. خوش اومدین آقای کردستی. خوب هستین؟ خوب هستین شما؟ خیلی متشکرم. چند ماهی میگذره از آخرین باری که مهمان ما برنامه. بودیم. خوش، همین امیدوارم که همه چیز خوب باشه. مرسی، متشکرم. هوا هم که امروز خوب بود و آخر هفته هم هست اینجا و آفتابی و دیگه فکر کنم همه میرن بیرون دیگه. آره نه؟ دیگه خیلی روز خوبی بود، هم میرن بیرون و امروز از روزهای معدودی که هوا آفتابیه. منم یک کمی آفتاب بودش بیرون، نگران فقط شدم ممکنه سرطان پوست بگیرم. ای بابا، یعنی آقای دکتر یعنی با یه روز بیرون رفتن ممکن سرطان پوست بگیری؟ پس کشورهایی که مثلا مثل ایران و کشورهایی که خیلی آفتاب دارن همه باید سرطان داشته باشن، نه؟ کاملا درسته. دلیل اینکه این حرفم زدم همینه که وقتی برمیگردیم به سرطان و راجع به سرطان صحبت میکنیم، انقدر ساده نیست که با یک عامل، با یک بار تماس با یک عامل ما دچار سرطان بشیم و بیماری پیچیده‌ای هست. پس سر به سر ما گذاشت. داستان سرطان، وقتی که ما راجع به سرطان صحبت میکنیم، همونطور که در جلسه قبل گفتم، اینه که ما یک رشد غیر طبیعی سلول ها رو داریم و اون سیستم های کنترلی که داریم برای اینکه سلول ها رشد نکنن و جلوی تقسیمشون گرفته بشه، متاسفانه اونها درست عمل نمیکنن و سلول ها شروع میکنن به صورت غیر قابل کنترل تقسیم شدن و زیاد شدن و بعد اشکالات متعددی ایجاد میکنن، اجازه نمیدن سلول های طبیعی کارشون رو انجام بدن و نهایتا بیماری پیشرفت میکنه. صحبتی که داشتیم در این جلسه این هست که ما در مورد اینکه چرا سرطان میگیریم صحبت بکنیم و چطور میشه که این یه نمونه‌ای بود که مثال زدیم، فرضاً یه نفری که توی کشور آفتابی زندگی میکنه ممکنه هیچ وقت سرطان نگیره، کسی که توی کشوری مثل انگلیس که خیلی کم آفتاب هست ممکنه دچار سرطان بشه، سرطان پوست فرضاً بشه. چرا این هست؟ یا کسایی هستن، این سوال حتما شنیدین که من فلان کسم یا فلان فرد رو میشناسم که سالها سیگار میکشید هیچ وقت سرطان نگرفت، اما این دوستان که هیچ وقت لب به سیگار نزد سرطان گرفت. چرا اینطوریه؟ چه تفاوت‌هایی وجود داره؟ سرطان بیماری نیست که ما یک عامل رو، اولا وقتی در مورد سرطان صحبت میکنیم ما یک بیماری نداریم، ما بیماری‌های متعددی داریم که همه اونها در قالب سرطان گنجونده میشن و مشخصه مشترک همه اونها این است که سلول‌ها شروع می‌کنن به تقسیم غیر عادی شدن. این رو همه سرطان‌ها دارن. درست. اما سرطان‌ها بسیار متفاوتن. بسته به اینکه در کدوم عضو هست و چه نوع سرطان داریم بسیار متفاوتن. بنابراین عواملی که ایجاد کننده سرطان هستن هم بسیار متفاوته. یک عامل یا دو عامل یا سه عامل نیست که ما بگیم خب همین سه تاست و دیگه چیز دیگه ای نیست. بنابراین یک مجموعه ای از عوامل هست که باعث بروز سرطان میشن. یکی از می‌خواستم بپرسم سرطان ارثی هستش؟ میگن سرطان ارثی. چه جالب، من می‌خواستم همین بپرسم عوامل ژنتیکی. وقتی در مورد ارث صحبت می‌کنیم، یه تصور عمومی که همه ما داریم اینه که وقتی میگیم ارث یعنی که مثلا پدر فرزند داره پس پسرم میگیره یا دخترش هم میگیره حتما. به این شکل ارث مستقیم یا اون چیزی که در تصور عادی هست واقعا وجود نداره به اون شکل. چیزی که وجود داره این خانواده هایی هستن که بروز سرطان تو اونها بیشتره و حتما این رو دیدید تو دوستان، آشنایان، فامیلتون که خانواده هایی هستن که تعداد کسانی که مبتلا به سرطان شدن بیشتره. زمینه های ژنتیکی در این مهمه. اینو که ما حالا مستقیم ارث مستقیم بدونیم شاید انقدر رو درست نباشه، اما ژن هایی هستن که وقتی این ژن ها از والدین به فرزندان منتقل میشن ریسک ابتلا به سرطان رو بیشتر میکنن. مثلا در مورد سرطان پستان یه ژن‌های الان ما میدونیم BRCA1 یا BRCA2 که اینها ژن‌هایی هستن که وجودشون شانس یا حالا بدشانسی ابتلا به سرطان پستان رو بیشتر میکنه. بنابراین بله، عوامل ژنتیکی بسیار مهمن و یکی از فاکتورهای مهم هستن. اما اگه سوال اینه که اگه من پدر یا مادرم سرطان داشت پس منم دیگه حتما سرطان میگیرم، هیچ تضمینی وجود نداره. اینکه توی فامیلی من زندگی میکنم که هیچ کس سرطان نداشته پس من دیگه سرطان نمیگیرم، اینم واقعا درست نیست. بنابراین مجموعه فاکتورهای ژنتیکی بسیار مهمه. اون عواملی که میگین آقای دکتر باعث سرطان میشه چیه؟ خب یکیش میشه گفت تقریبا اینجوری که شما گفتین ژنتیکه. 100% نیست ولی خب تاثیر داره.
عوامل دیگه چیه؟ 3 عامل عمده رو ما در هر سرطان در نظر میگیریم. یکیش ژنتیکه که بسیار مهمه، البته درسته. وجود ژن‌های مستعد کننده سرطان که حالا اینا چه جوری عمل میکنن یکم بیشتر توضیح میدم. دوم عوامل محیطی هست. عوامل محیطی بسیار مختلف، عواملی هستش که به طور طبیعی وجود داره، فرضاً مثل آفتاب، همین مثالی که زدیم. عواملی هستن که ناشی از صنعتی شدن جوامع هستن، آلودگی‌های شیمیایی، آلودگی با بعضی از مواد سرطانزا. و سومین فاکتور فاکتورهای فردی هست، اینکه ما آیا نحوه زندگیمون و سبک زندگیمون که میتونه باعث تشدید ریسک یا کم شدن ریسک سرطان بشه. در مورد ژنتیک همونطور که عرض کردم ژن‌هایی هستن که باعث میشن یا خطر ابتلا به سرطان رو بیشتر بکنن یا اینکه اگر سرطان گرفتیم امکان پاسخ به درمان رو کمتر بکنن. این ژن‌ها، ببینید وقتی که ما سرطان میگیریم سلول‌های سرطانی اون فاکتورهای کنترلی بدن رو دور میزنن، همونطور که حالا دفعه قبلا بیشتر توضیح دادم. و این ژن‌ها باعث میشن که اون فاکتورها رو اینا بهتر دور بزنن و بیشتر راحت‌تر فرار کنن از دست این سیستم‌های کنترلی. بنابراین وجود این لازمه. کافیه؟ نه. فاکتورهای محیطی، یک سری فاکتورهای محیطی هستش که ثابت شده که اینها در سرطان نقش دارن، مثل نور مداوم آفتاب در بسیار در سرطان‌های پوست مهمه. تماس با سیگار، حتی اگر سیگاری نباشیم در محیطی که کسای دیگه سیگار میکشن شانس یا بدشانسی ابتلا به سرطان چندین برابر بیشتر میشه. تماس با مواد شیمیایی، کسایی که در محیط کارشون با بنزن مثلا در تماس هستن یا آزبست در تماسن، اینها خطر ابتلا به سرطانشون بسیار بیشتره. و کسایی که نزدیک دکل‌های برق فشار قوی فرزن زندگی میکنن، اون تشعشعاتی که از این دکل‌های برق فشار قوی میاد ثابت شده که میتونه انواعی از سرطان خون رو فرزن بیشتر بکنه و عوامل متعدد دیگه هستن. و یه عامل فردی هست. آیا ما زندگی سالمی داریم یا نداریم؟ خیلی پیش اومده، حتما برای شما پیش اومده که وقتی روزنامه ها رو ورق میزنیم و اخبار گوش میدیم، هر روز یه خبر جدیدی هست که دانشمندان کشف کردن که اگر مثلا نمیدونم اون که زیاد مطمئن برنامه‌مون هم همش در حال گفتن محققان به تحقیقات جدیدی رسیدن در این مورد که اگر فرضاً نمیدونم فلان چیزو بخوریم یا فلان چیزو نخوریم سرطان میگیریم یا نمیگیریم، اگر این کارو بکنیم سرطان میگیریم یا نمیگیریم. دو تا چیزو باید در نظر داشته باشیم. همون حرفی که اول زدم، همون مثالی که اول زدیم، هیچ چیزی 100% نیست که اگر من امروز فرضاً اومدم یه دونه سیگار کشیدم پس دیگه فردا سرطان میگیرم، یا اگر کسی نزدیک من یه بار سیگار کشید دیگه من سرطان میگیرم. ما اینها رو در یک مجموعه زمانی نگاه میکنیم. کسی که در طول عمرش اون فاکتورهای ژنتیکی مساعد رو داشته باشه، تماس پیدا بکنه با این فاکتورهای محیطی که عامل سرطان میتونن باشن و در عین حال لایف استایلش، اون نحوه زندگیش نحوه زندگی ناسالمی باشه، مجموعه اینها خطر ابتلا به سرطان رو بسیار بیشتر میکنه. آیا حتما اون فرد سرطان میگیره؟ نه. حالا اگر هیچ کدوم از اینا رو نداشتیم هیچ وقت سرطان نمیگیریم؟ باز هم پاسخ نه هست. پس ببینید مجموعه اینها هست. یه چیزی که باعث نگرانی بعضیا میشه، من بارها دیدم که میان با یه حالت بسیار استرس و نگرانی که فرضاً دیروز من همچین کاری که میگن سرطانزاست رو انجام دادم، حالا مثلا چی میشه؟ احتمالاً هیچ اتفاقی نمیفته. اما اگر شما در یک دوره زمانی به طور مداوم این کار رو انجام بدید، در تماس با اون ماده باشید، خطر بسیار بیشتر هستش. پس مجموعه این 3 عامل مساعد کننده بروز سرطانن. پس اگه یه نفر به ما گفتش که من شنیدم که اگر فرضاً گوشت قرمز بخوریم سرطان میگیریم، این حرف نه درسته نه غلط. خیلی گوشت قرمز میخورن سرطان هم نمیگیرن.
کسانی که از یک حد مشخصی بیشتر گوشت قرمز میخورن، رژیم غذاییشون به طور مداوم مقدار زیادی گوشت داره، از گوشت‌های پروسس شده یا فراوری شده اگه درست بگم استفاده میکنن، در مدت طولانی در مقایسه با کسانی که این کارو نمیکنن، ورزش میکنن، سبزی و میوه زیاد میخورن، ریسک سرطان روده درشون بیشتره. 100%. کاملا منطقی حرفتون. دقیقا مثل همون کشیدن سیگاره. کسایی که سیگار میکشن یا نوشیدنی‌های الکلی مصرف میکنن، این ریسک مبتلا شدن به سرطان در اونها بیشتره دیگه. درسته؟ هرچی بیشتر استفاده کنیم. همینطوره. حالا مسئله اینه که فاکتورهایی که نام میبرن به طور روزانه، من هر روز تقریبا میبینم یه جای چیزی چاپ شده در مورد این سرطان، این هست که یادمون باشه یه سری فاکتورها هستن که تقریبا دیگه ما شکی نداریم که مساعد کننده سرطانن، مثل سیگار، مثل الکل زیاد، مثل رژیم غذایی ناسالم، مثل تماس مستقیم طولانی مدت با آفتاب، مثل تماس با بعضی از مواد شیمیایی. اینها رو ما مطمئنیم و هیچ شکی درش نداریم. باید از اینها دوری بکنیم. هیچ بحثی در این نیست. یه سری فاکتورها هستن که احتمال میدن. یه سری فاکتور، مثلا میان یه مقاله چاپ میشه که کسانی که فرضاً، مثال میزنم اینا، روزی 400 گرم پنیر اگه بخورن احتمال سرطان، مثلا این سرطان توشون کمتره. خب یه محققی اومده اینو نگاه کرده، انجام داده. اگر مطمئن باشیم که هیچ چیز تجاری پشت این نیست، شرکت پنیرسازی احتمالاً در این مورد دخالتی نداره، این فقط یه یافته‌ایه که باید حالا به وسیله کسای دیگه هم تایید بشه، بررسی بشه و نهایتاً اگر چندین مرکز در یک مطالعه طولانی مدت که بهش میگن متا آنالیسیس بیان چندین تحقیق مختلف رو مقایسه بکنن، ببینن واقعا اینا درست این کار رو انجام دادن در یک تعداد، مثلا در 2 نفر شما نگاه بکنید، در 2 نفر ما دیدیم که اگه پنیر، مثلا من بیام با شما 2 نفر مصاحبه بکنم و بگم که مثلا خب اینا سرطان نداشتن چون پنیر میخورن، خب این درست نیست. ما باید همه چیز رو بر اساس سن رو باید در نظر بگیریم، فاکتور مختلف رو در نظر بگیریم، بعد تصمیم بگیریم که یه عامل میتونه سرطان‌زا باشه. اما اگه بخوام خلاصه بکنم همشو، یک زندگی و روش زندگی سالم، خوردن متعادل میوه و سبزیجات، ورزش، کمتر خوردن مواد غذایی فراوری شده، نکشیدن سیگار و زندگی در محیط‌هایی که از لحاظ آلودگی کمتر آلوده هستن، ریسک سرطان رو کم میکنه. این یه چیز کلیه که میتونیم بگیم. دست بذاریم روی یه عامل و بگیم این چیز واقعا باعث میشه، در بیشتر موارد درست نیست به جز سیگار. مرسی آقای دکتر. وقتمون هم تموم شد. هفته آینده در مورد چی میخوایم صحبت کنیم؟ هفته دیگه در مورد اینکه چطوری سرطان نگیریم. مگه میشه؟ یعنی چی میتونیم کاری کنیم نگیریم؟ تا هفته دیگه صبر می‌کنیم. تا هفته دیگه صبر می‌کنیم. خیلی جالبه واسه. مرسی آقای دکتر، مرسی از اینکه دعوتمون رو قبول کردیم. متشکرم. خب دوستان عزیز، به پایان برنامه امروز رسیدیم. میدونید که تولد تلویزیون من و تو نزدیکه. بله، تولد 3 سالگی من و تو، و ما از شما خواستیم که در این شادی با ما شریک باشید با فرستادن ویدیوی کوتاهی از خودتون که به ما بگید کدوم قسمت از برنامه رو خیلی دوست داشتید، کدوم از برنامه‌ها بوده که حتی یک قسمتش رو هم از دست ندادید و کدوم از شخصیت‌ها بوده، کدوم از برنامه‌ها بوده که تأثیری روی شما گذاشته. حتما این ویدیوها رو برای ما به ایمیل آدرس تولد@manoto1.com بفرستید. ممنون که تا این لحظه همراه ما بودین. همینجا من، مرجان و آقای دکتر از شما خداحافظی می‌کنیم تا یه برنامه دیگه. خدا نگهدار.